سویل به نظر تو چجوری یه جوون بین 17 مثلا بین 15 تا 22 ساله میتونه متوجه بشه که چی کار بکنه تو زندگی؟ برعکس یوتیوب پوریا قرار اتفاق خوب براتون بیفته. واقعا امیدوارم قدر زحمات این مردی که من وقتم بازه، این زحمت کشیده وقتش میذاره بیرون و میاد اینجا چیز میکنه برای شما یاد میده. حالا امروز یه برنامه داریم که هر جمعه اگه دور شنیده باشم من خفه میشم. خود پوریا لطفاً بفرمایید. برعکس یوتیوب آقا مرسی که اول اینجا هستین. دوم اینکه خواستم بگم که اون برنامه‌ای که بهتون قول داده بودم با سهیل هر جمعه میخوایم بذاریم ساعت 7 ونکوور، 7 صبح ونکوور که میشه 6 و نیم ایران الان، یا 7 شب ایران. هر جمعه 7 شب ایران برنامه رو به رشد یه اپیزود داریم با سهیل. میخوایم با هم دیگه بیام در رابطه با کار و مایندست و کلا یه چیزایی بهتون بگیم که بهتون کمک بکنه. چون من خودتون میدونید روز اولی که اومدم از طریق سهیل اومدم و شما قبل از اینکه من بیام سهیل خیلی قبول داشتین و بعد از اینکه من اومدم دیگه سهیل قبول ندارین، منو بیشتر قبول دارین. واسه این گفتم که با سهیل برنامه باحالی واسه شوخی میکنم، با سهیل برنامه باحالی بسازیم به خاطر اینکه هم تو ونکووریم، همین که جور آدینسی که نگاهمون میکنه تقریبا شبیه هم هستش. حالا بدون اینکه سب بکنیم بریم برای قضیه. بریم. خب اپیزود 1 میخواستم در رابطه با این صحبت کنیم که سهیل به نظر تو چجوری یه جوون بین 17 مثلا بین 15 تا 22 ساله میتونه متوجه بشه که چی کار بکنه تو زندگی؟ خب من خودم شخصا اینو هیچ وقت نفهمیدم برای خودم، یعنی هرچی نگاه کردم نتونستم بفهمم و کاری که کردم گفتم خب من که نمیتونم بفهمم چی رو دوست دارم، پس من باید توی یه چیزی برم تو ببینم دوستش دارم یا نه. و گفتم خب حالا تو چی میتونم برم؟ گفتم میتونم برم توی کامپیوتر. رفتم کامپیوتر خوندم، پروگرامر شدم و این حرفا. سال دوم چون الاغم بین این که بعد انتخاب کنم برم سافتور یا هاردور، من هاردور انتخاب کردم. مثلا برم پرینتر دیزاین کنم، نمیدونم گاون واقعا چرا. البته فکر نکنم انتخاب بدی بوده، بخاطر آدمای کمتری فکر کنم میرفتن اصلا تو اون قضیه. ولی خب این اصلا اون دنیا اون موقع تایمش بود، مگه میرفتم خیلی قوی تر بود. ولی من اشتباه کردم هاردور و بعد سال سوم دیدم دوست ندارم. بعد سال سوم اومدم بیرون رفتم بیزنس، شروع کردم بیزنس خوندن و توی همون سالم بیزنسم شروع کردم که من سال سوم بیزنس که بودم توی دانشگاه بالای $50,000 استودنت لون داشتم و استودنت لون رو پی آف کردم توی همون مدرسه که بودم. تو میدونی که استودنت لون، حالا بچه که نمیدونن توی ایران اگه نگاه میکنن اینجا مثلا وقتی از برای مدرسه از دولت وام میگیری بعضی موقع تا مثلا 50 سالگی 60 سالگی هنوز دارن اینو پس میدن. برای اینکه خیلی تایم بدی از زندگیت میگیری، بدهکاری میشی و طول میکشه. مثلا کلا بهتره که سعی کنی نگیری حالا تا جایی که میتونی. من خودم ازش ضربه خوردم، به خاطر همین میگم. من استودنت لون داشتم، استودنت لونم که گرفتم خب اون موقع کار نمیکردم، فقط داشتم درس میخوندم، درآمد خاصی نداشتم. که اولا که این چیزی بهتون بگم، من کت شلوار پوشیدم، فکر نکنم الان فاز مهندس گرفتم اینجا. این کت شلواری که من پوشیدم اینجا به خاطر اینکه بیرون بودم و بعدش این سبب اینجا اومدیم خونه سهیل که یه پادکست خیلی باحال داریم براتون میگیریم، ولی من با همین کت شلواره بودم دیگه. واسه همین دفعه بعد منو دوباره با تیشرت معمولی و کلاه و این چیزا میبینید. اینو خواستم بگم که نخندید، فکر نکنید. اپیزود یک رسمی اومد، مرسی که گفتم با کت شلوار شروع کنیم رسمی. خب گفتی به مشکل خوردی خودت؟ آره من خودم از استودنت لون واقعا خاطره خوبی ندارم، به خاطر اینکه زمانی که درس میخوندم دانشگاه میرفتم استودنت لون کمکم کرد. وقتی از دانشگاه اومدم بیرون یهو اومدن یه قسطی گذاشتن روم، گفتن که این قسط رو شروع کن دادم. من کاری نداشتم زیاد، دقیقاً کاری نداشتم. که بعدش درآمد به من گفتش که اوکی تو اگه درآمد نداری بیا استودنت لون تو بنداز عقب، مثلا یه چند وقت دیگه بده، قسطاتشو الان شروع نکن. گفتم باشه، ولی بهره میخوره روش. آره بهره میخوره. یه مدرکی از من خواستن که نشون بده درآمد کمی دارم که بتونن استودنت لون رو بندازن عقب. آقا این یک سال انداختنش عقب. بعدش من خونه‌مو عوض کردم، آدرسمو عوض کردم، اینا آدرس من نداشتن دیگه. بعد از یک سال اینا مثل این که به من گفت پیمنتاش اتوماتیکلی شروع میشد که باید پیمنتو میدادی. بعد من چون ندادم اینا اومدن زدن کردیت منو خراب کردن. یعنی بهترین چیزی که توی کانادا داری اینه که کردیت دیگه. یعنی اینجا خیلی‌ها پول ندارن، بیشتر کردیت دارن و اون کردیت خیلی مهمه. تو میتونی اولش که میای کانادا با $200,000 پول هم آپارتمان بخری، هم ماشین بخری، هم زندگیتو درست کنی. همه اینا رو میتونی درست بکنی اگه کردیت خوبی داشته باشی. ولی اگه $1,000,000 هم بعدم پول داشته باشی کردیت خوبی نداشته باشیش، همه اون کارا رو نمیتونی بکنی با هم دیگه. یعنی انقدر ارزش کردیت خوبه توی کانادا. کردیت چند الان؟ اوکی بپرسم. کردیت من عالیه ولی یوتیلایزیشن هم بالا. یعنی
یوتیلایزیشن میشه میفهمم. مصرف کردیتت. میدونی چرا؟ به خاطر اینکه هر کسی یک مقدار کردیتی داره توی. بذار من یه جوری واسهشون توضیح بدم. رفتم بانک تو سن 26 اینا، گفتم که من میخوام یه خونه بخرم 1 میلیون. بعد گفت نمیتونیم بهت بدیم. من برای چی؟ گفت کردیت خوبه فلان. گفتم کردیتم خوبه اینا. گفت ببین من هیچ 20 فلان ساله ندارم که مثلا 1 میلیون بدهکار باشه. تو آلردی رو مثلا چند میلیون دلاری. اصلا تو رو نمیدونم چطوری گذاشتن تا اینجا بری، ولی اصلا امکان نداره به $1 هیچ کی دیگه پول بده. اصلا برو گم شو. دقیقاً. خب اینجوریه باشه حساب کنم. حالا منم فکر کنم مثلا چندین میلیون دلار الان مثلا وام و اینا دارم رو خودم، واسه همین کردیت عالیه، ولی کردیتوره دیگه میگه ما به تو دیگه وام زیادتری نمیدیم، چون حدی که میتونستی استفاده کنی رو استفاده کردی. واسه اون میاره پایین. من چک نمی کنم. یه وبسایتی هستش به نام ایکویفکس که ایکویفکس اگه $19.99 بهشون ماهی بدی، خودشون کردیتتو نگاه میکنن و اگه خیلی چیز خوبیه اتفاقا. یعنی من دارم، هنوز دارم. آره همه کسایی که دور و برم هستن من میگم داشته باشن، چون تو اگه میخوای وام بگیری اولا که خودت میتونی به کردیت دست پیدا کنی، بری اونجا نگاه کنی ببینی کردیت چنده. بعد از اینکه پیدا کردی کردیت چنده، تازه میتونی آماده ای انگار وقتی میخوای با بانک صحبت کنی. یعنی بانکیه یهو نمیاد بگه تو اینجا اینو داری، تو همه چیزی که داری اون میبینه رو میتونی. من سورپرایز شدم تا حالا. دقیقاً واسه اینکه سورپرایز نشی خودت انجام میدی اول. بعد اگه ممبر نباشی تو این وبسایت، اگه میخوای کردیتتو ببینی صدمه میزنه به کردیتت، چند پوینت میاره. البته الان نه دیگه، الان یه چیز سیستمی اومده الان، مثلا همه بانک‌ها دیگه تقریبا دارن سافت چکت میکنه، سافت چک میکنه بهت نشون میده، ولی دیتیلی مثلا توضیح نمیده اون که تو داری میگی، ولی بعد اون عدد رو میگه. اون عدد آخه مهم نیست زیاد. چرا نه اون عدد فقط یه فاکتوره. مهمترین چیز مقدار استفاده، مقدار وامایی که داری، هیستوری وامایی که داری. آره بعد از اون پرداختت. آره بعد از اون خب آره، ولی اون هیستوری عدد تو کرییت میکنه. فقط نه عددت میتونه درست شده باشه، ولی اگه مثلا یه برشکستگی قبلا داشته باشی، اون خیلی واسه اون کسی که میخواد بهت وام بده بده. درسته. حتی اگه عددت اومده باشه رسیده باشه به اون مینیمومی که بانک نگاه میکنه، ولی اگه چند سال پیش یه برشکستگی داشته باشی، حتی 15 سال پیش، نه هر 7 سال پاک میشه، ولی با این حال میپرسن حالا شده و وقتی بزنی یس، خیلی بانک‌ها میگن اصلا ما دیگه دنبالش نمیریم، مهم نیست 7 سال بده. دقیقاً واسه همین کردیت من خوبه و اصلا کردیت خیلی مهمه. یعنی اگه من یادم باشه این کردیتم خوب نباشه که اصلا، یعنی کلا کردیت از 300 برای بچه‌ها که نمیدونن یه عدده بین 300 تا 900. مثلا میخوای بری اینجا تو ایران از حسن پول قرض کنی، بعد مثلا محسن میگه آقا به حسن اعتماد کن. اینجا یه نفر هستش که میگه آقا من همه رو چک میکنم با همه آدمایی که پول میدن در ارتباطم، اگه کسی بیاد بگه پول یا پول من نده، من اینجا مینویسم که دیگه کسی تو پاچش نره. بعد دو تا از این کمپانی‌ها هستن، یکی همین ایکویفکس، یکی دیگه ترانزیونین. این دو نفر هستن که چک میکنن. بعضی موقع که بالاتر میده، از موقع که پایینتر میده. مینیمم که میتونه باشی 300 که دیگه مثلا تو ته چاهی، 900 هم دیگه ته دیگه فلان باید باشی. آره فکر من چندم تو فکر کنم مثلا 820 باشی. برو بالا. 878 دی برو بالا دیگه. بیشتر از این من مثلا ندیدم تا حالا. بانک به یارو نشون دادن، یعنی تو بانک من چند روز پیش و بهش نشون دادم، گفت من تا حالا به این عدد ندیدم. منم ندیدم. 882. من 830 و خورده‌ای بودم دفعه آخری که نگاه کردم. من هیچ وقت 800 نبودم، همیشه رو 700 و چیزی. به من گفت چون نمیبریم رو 800. آرزوم بود به 800 برسم. بعد 780 چک کردم، مثلا آخرین بار 4 سال پیش، دیگه چک نکردم. میدونی که 680 به بالا بسه واسه هر کاری. آره ولی مثلا نظر بازی دیگه، یعنی 863 تا خب بر وقت هم بچه آقا پول داری قرض کنی از بانک میثم یه وام بگیریم. خلاصه کردیت رو اون استودنت لونه اومد از کردیت من خراب کرد. یعنی منی که اومدم درس خوندم برم نمیگرده 99.2% بر نمیگرده. یعنی اگه کریدیت کارت ببخشید لونه بزنه پوریا رو خراب کنه، 10 بار پوریا زنگ بزنه پولشون رو پس بده، عکس خودش رو لخ بفرسته بگه معذرت میخوام، امکان نداره دیگه اجازه بدن. آره. یعنی میمونه تو چیزت واسه 7 سال، میمونه تو هیستوریت و 7 سال هر دفعه که نگاه میکنن هم میگن چرا قسط وام دانشجویی تو ندادی. بابا من وام دانشجویی، حالا اینو بگم، وقتی که من یهو دیدم کردیتمو هیت کرده، همون موقع که
واسم اومدش که آقا این یه چیزی داره کریدیت خراب میکنه، همون موقع رفتم کلشو دادم. میگم دیگه یه ماشین داشتم اون موقع، ماشینمو فروختم، رفتم کلشو یا همشو دادم. هیچ فرقی نداره. واسه اینکه این طرف من گفت الان بیای کلشو بدی ما اینو پاک میکنیم. رفتم کلشو دادم، نامه دادم، پاک نکردن. آخر سر کردیتم خراب شد. حالا شدم یه دانشجویی که کردیتش خراب شده بهش وام نمیدن. از اونور ماشینم فروختم، پول ندارم. درسم هم که خب میدونی چه جوری اوول کردم دیگه، به خاطر اینکه یا آقای پولمونو خورد و اینا مجبور شدم که دانشگاه سال دوم که داشتم پزشکی میخوندم ولش کنم دیگه. حتی پزشکی که ساینس میخوندم، هنوز به پزشکی نرسیده، داشتم ساینس می‌خواستی به دکتر شی. دقیقاً می‌خواستم. واسه همین اصلا یهو همه چی خراب کرد. واسه همین قضیه اگه یه نفر میتونه حواسش باشه که استودنت لونشو ببینه شور، ولی من خودم تجربه‌ام خیلی بده، یعنی خاطره خیلی بدی از استودنت لون. حالا برای کسی که میاد اینجا خیلی حواستون باشه، مثلا زرنگ بازی نرین سر $100 $60 پول کسی نرین سر، چون واسه $60 همونقدر دمیج میخوره که $50,000 بخوره. اصلا یه پسر من 0 و 1 نگاه میکنه. دقیقاً یه پسر از ایران اومده بودش با من داشت صحبت میکرد یه 2-3 هفته پیش. در من گفتش که ببین من موبایلمو گرفتم یه 2 ماه قبضشو ندادم، اینم گفته تا 3 ماه راه داری. اوکی تا 3 ماه ندم. گفتم واسه چی ندی؟ مثلا چقدر اومده؟ $60. گفتم ببین به خاطر $60 کل آیندت تو کانادا به هم میریزه. حالا تو اینو میگی، من دوست دختر گرفتم میخوام برم باهاش یه خونه بگیرم، چون به اسم خودم خونه گرفتم که تو میگی تا ته استفاده کردم، دارم از اسم اون استفاده میکنم که دوباره بچه این کار نکنین، چون بنده این خونه رو دست دادم سر همین موضوع، چون به اسمم نبود و با فقط خانواده نزدیکتون بکنین. مثلا من الان دیگه قرار زنم باشه دیگه، ولی با خانواده نزدیکتون نکنین، فقط برادر و خواهر مثلا. دقیقاً من با برادرم، مادرم. اوکی. حالا من اومدم خونه بگیرم، رفتم اکوفکس طرفا گرفتم، میبینم تمام کمپانی‌ها بدهکاره، مثلا به بل بدهکار بره، یعنی کاری که کرده اومده اینجا رفته با بل تلفن گرفته تا روزی که رو باز بوده کار استفاده کرده، روزی خاموش شده بسته رفته راجرز گرفته. فهمیدی؟ بعد هیچ وقت نرفته دنبالش، فکر می‌کنه تموم شده. بعد همه رو زنگ زد با بهره، بعد همه رو پس میداد. خلاصه آره خیلی بچه‌ها میخوام بعد ما زرنگ بازی در بیارن اینجا، خیلی زنگ‌تر از اینا، از این حرفا. آره ببین مثلا سیستم اینجا جوری شده که اصلا میخواد یه کاری بکنه که تو نمیخواد خیلی قوی بشی دیگه. یعنی سیستم غربی کانادا یه جوری که نمیخواد بذاره تو قوی بشی، از هر طریقی هم که بتونه جلوی قوی شدنتو میگیره. چون آدمای خیلی قوی به یه جایی میرسن که میتونن قدرت داشته باشن، اینفلوئنس داشته باشن، یعنی تاثیرگذار باشن. مثلا ایلان ماسک الان یه آدمی که خیلی تاثیرگذاره دیگه، میدونی کارهایی که میکنه. خب خیلی کانادا از این آدمای اینطوری نداره. آمریکا داره، کانادا نداره. کانادا آخرش مثلا یه آقای میشه مثل آقای جیم پاتیسون که مثلا میاد $10 بیلیون میشه، اونم هیچ کی نمیدونه. اونم دقیقاً اونم آدمی که اصلا 90 سالش اصلا دنبال این کارا نیست که بخواد بیاد چیز کنه. مثلا همین اینجای کشوری که همین جوری میخواد آروم نگرت داره، یعنی درجا نگرت داره، میزنه تو صد. واسه همین اینا یه سری تلهن، مثل وام خونه به نظر من یه تله است. وامی که مثلا میگم وامی که مجبور کنه تو رو بری یه خونه بگیری که نمیتونی افورد کنی، یعنی خونه که تو بتونی تو اون زندگی کنی نیست، ولی به خاطر اینکه شرایطشو به اساس جور میکنن میری زیر یه قسط خیلی بزرگی که بعدش میشه یه کارمندی که فقط باید قسط بدی. میدونی اون وقت زندگیت همونطوری میمونه. یا مثلا این تله‌های اینطوری، یا مثلا تله‌های اینطوری زیاد هست دیگه توی کانادا. حالا از این بگذریم، داشتیم بین 17 تا 22 تو گفتی رفتی توی دانشگاه سخت افزار رو انتخاب کردی. آره من سر چی پول میده رفتم و اشتباه انتخاب کردم توش و بعد رفتم توی بیزنس و بعد قبل از که بیزنس رو بیام بیرون داشتم بیزنس خودم رو میزدم، یعنی باز دانشگاه کاری نکردم و سر همین که سال سوم دیدم دیگه بیزنسم خیلی موفق شده و اینا، دیگه از دانشگاه اومدم بیرون. اونم باز تو برنامه‌ام گفتم چیز من نبود، دین دانشگاه که میشه رئیس تمام پروفسورا جمع میشن که انتخاب میکنن بشه رئیس کل. اون با من خیلی رفیق بود. اون گفت تو چرا میای مدرسه؟ دیوانه وقت تلف میکنی اینجا، برو بیرون، اینجا واسه آدمای معمولی، تو نباید بیای مدرسه. حرف اونو من نمیگم، من انیه. اومدم خونه زدم به بابام گفتم آقا رئیس دانشگاه میگه مدرسه برو بیرون، چیکار کنم؟ گفت خب نمیدونم. من این اولین بار همیشه بابام همیشه گفت نه به اون گفت خورده، بعد بابام گفت کرد، گفت نمیدونم میخوای چیکار کنی؟ گفتم ببین من دارم مدرسه که بهترش میشه رئیس دانشگاه دیگه. رئیس دانشگاه من میگه نباید اینجا باشم. اگه برم دانشگاه تو میگم گاوم هیچ یاد نمیگیرم، چون دیگه رئیس دانشگاه میدونی خیلی سیچویشن مستایی بود. اسم یارم داگلاس آلنه، یعنی اسمش مثلا بنج بهش ایمیل میزنن چک میکنن که سهیل اقتصادی تو مثلا باید یادش بشه، چون یه دونه چیز گذاشت، یه سمینار گذاشت من دعوت کرد، بعد
من رفتم حرف زدم، بعد همه عاشقم شدن، ریختن دورنم، چون بیزنسم خیلی بر همه جالب. مثلا فکر من جوهر میفروشم، من چند میفروشم؟ نه 10,000 تا 20,000 تا هفته‌ای. مثلا برای سوپر استور کار می‌کردم، سوپر استور مثلا هفته 18 تا میفروخت. من چی میگم؟ من میدونید چه چیزی توی مدرسه اذیتم میکرد، توی دانشگاه اذیتم میکرد؟ میخچه پای چپ. نه من چیزی که اذیتم میکرد این بود که من مثلا میرفتی دانشگاه یا میرفتی مدرسه، حالا دانشگاه که کمتر، تو مدرسه بیشتر اینو حس میکردی. مثلا همه معلماتی که مثلا دیگه آخر اون درس بودن و دیگه این همه درس خونده بودن رسیده دادن اونجا، طرف یا مثلا پراید میومد توی مدرسه، یا مثلا طرف مثلا 50 سالش دقیقاً مثلا با پژو میومد، پراید، پیکام، بعد میرفت تاکسی میشد. بابا تو این همه درس خوندی، آخر این قضیه الان آینده اینه که من درس بخونم دیگه. من نمیخوام چی آینده‌ای داشته باشم، پس یه جایی از این درس خوندن اشتباهه. من همین میگم. حالا مثلا یارو تو دانشگاه وکالت درس میداد، بعد میگفتم تو خودت وکالت وکیل یعنی وکیل هستی؟ میگفت نه نمیرم. گفتم خب یعنی چی؟ یعنی تو باید تایید داستان باشی، تو باید حفظی همه این کتابا، تو بری توی کورت بعد پاهاشون بدرزی که هولی شیود این اومد. بعد من نمیفهمم اینو. مثلا تو بیزنس هستی، خود بیزنس نداری، یعنی چی خودت میفروشی؟ هیچ چی. دقیقاً. بعد چجوری من یاد بگیرم چجوری بفروشم؟ کاستمر سرویس باید قوی باشه. تو سگ کی هستی؟ تو چی نمیفهم کاستمر سرویس؟ تو شده میفهمی. واسه همین این خیلی جالب بود و من خودم جایی که شروع کردم، یعنی برای همین یوتیوب و اینا، همین سایدو می‌خواستم به بچه‌ها یاد بدم، چیزی که من خودم اون موقع دسترسی بهش نداشتم و الان خیلی کتابای مثلا زیادی باید بخونی یا مثلا باید آدم درستایی پیدا بکنی دیگه. من میخوام یکی از اون سورس‌ها باشم واسه بچه‌ها. حالا تو چه جوری پیدا می‌کنی؟ ببین واسه من حالا این قضیه که گفتی شانسی یه نفر بره توی داستانی مثلا بره یه درسی رو بخونه بعد از اون بره یه نیشی رو انتخاب بکنه، اگه من امروز میخواستم برم سمت درس خوندن، واقعا الان انقدر آسون شده، قشنگ یه دقیقه بری توی سوشال میدیا متوجه میشی چه چیزی خیلی. نه تو میخوای، سوال اینه که علاقت چیه؟ چجوری پیدا بکنن کاری که میخوان بکنن. آره خیلی از علاقه‌شون به مدرسه رد نداره. نه من مدرسه رو نمیگم، میگم چجوری پیدا کنن کاری که میخوان انجام بدن، یعنی از کجا بدونن که بعداً میخوان چی کاره بشن. خب من اینو دارم میگم. خب همون میگم اونو تو چجوری پیدا میکنی؟ مال من تو مدرسه بود، چون مامان بابا مجبور میکردن به مدرسه. من بیشتر دنبال چیزی میرم که خیلی توش کامپتیشن و رقابت کم باشه. من بیشتر دنبال این میرم به خاطر اینکه میدونم اون منو میرسونه به یه درآمد بالا. بعد از اون میرم دنبال چیزی که دوست دارم، به خاطر اینکه الانم همین کارو کردم. الانم تو زندگی همین کارو کردم. مثلا من موقعی که کار ساختمان میکردم شاید علاقه قلبیم نبود. بعدش که کار ریل استیت کردم میدونستم که ریل استیت درآمد خیلی خوبی داره، واسه همین اون کارو انجام میدادم. درسته؟ ولی جایی نبود که خیلی خوشحال باشم که الان بهترین ریلتور شهرم. نه، همچین چیزی نبود، ولی میدونستم که اون داره برای من موقع درآمد خوبی میسازه. بعد از اون رفتم دنبال چیزایی که حالا بهشون علاقه دارم. الان که مثلا وضع مالی خوب میتونم کاری که میخوام بکنم، الان واسه خودم مثلا ویدیو میسازم. میدونی الان مثلا واسه خودم دارم چون سفر میرم، از اونجا یه چیزای جدید یاد میگیرم. الان مثلا دارم با یه نفر چند تا بیزنس جدید روشون نگاه میکنم. الان دارم دنبال چیزایی که علاقه دارم میرم و بعد از اون چیزی که علاقه داری اون میاد 100 برابر کاری که قبلا کردی جواب میده دیگه، چون علاقه داری و قاطی میکنی بهش. واسه همین من اگه میخواستم انتخاب بکنم بیشتر میرفتم دنبال، یعنی الکس هرمزی هم تو یه دونه اینترویوش و پادکستش میگه که یکی از بهترین کارهایی که میتونی بکنی اینه که بری ببینی رقابت تو چه چیزی کمه، چون اصلا دیگه توی وقتی رقابت کم باشه تو نه مارکتینگ خاصی میخوای انجام بدی نه کار خیلی عجیبی باید انجام بدی، به خاطر اینکه دمند خواستار انقدر زیاده واسه اون هر کاری کنی. مثالی که میزنه همون مغازه هات داگ فروشیه. میگه تو یه هات داگ فروشی فکر کن میتونی بزنی، حالا این هات داگ فروشیه رو به تو انتخاب میدن که توی یه شهری بزنی که هیچ هات داگ فروشی دیگه‌ای وجود نداره، خب، یا یه لوکیشن یه مغازه خیلی باحالی بهت بدن که توی یه شهری که چند تا هات داگ فروشی دیگه هست بهترین مغازه هات داگ فروشی رو بهت بدن، یا یه هات داگایی بهت بدن که بهترین کوالیتی هات داگو داشته باشی توی شهر، یا یه هات داگ فروشی بهت بدن که مارکتینگ خیلی قوی داشته باشه توی شهر همه بشناسنت. اولیه. میگم کدوم بیشتر از همه جواب میده؟ اولیه. دقیقاً. همه این چیزایی که گفتم بهترین بودن تو شهرها، ولی اولیه فقط این بود که هیچ هات داگ فروشی دیگه تو شهر نیست. درسته؟ پس حتما نباید بری دنبال یه چیزی که بهترین باشه. خیلی راحت میتونی بری دنبال چیزی که میشونه پیدا کردن مثلا. خب اون 99% کار این قضیه است.
خب فهمیدم. یعنی هر خری نمیتونه وارد این داستان بشه. نه، باید بشینی زمان بذاری، ریسرچ بکنی. ببین تو داری بالاخره یه سیستمی رو به وجود میاری، داری زمانتو میذاری، سرمایه گذاری میکنی، باید 100% یه چیزی رو پیدا کنی که هیچکس عقلش بهش نرسیده، یا اینکه خواستارش زیاده و سوپلایش کمه. یعنی کم. من وقتی جوهر رو شروع کردم همین بود دیگه. دقیقاً من وقتی جوهر رو شروع کردم کسی آنلاین مثلا کلا شاید مثلا حتی خودی دروغ نگم 280 نفر بودن، ولی خب تو 280 نفر واسه کل نورت آمریکا خب یه سری شهرها هم هستن دیگه. تو مثلا الان چه میدونم الان پاشی بری مریت، مثلا یه مریت، همین شهر مریت میگن، بری تو مریت یه کارواش بزنی از این اتوماتیکا، فکر نکنم مریت کارواش اتوماتیک داشته باشه. یهو میبینیم همون اون یه دونه داره واسط ماهی 15-20,000 در میاد. حتما نیاز نداره بری یه پروداکت یا اختراع بکنی یا کشف بکنی بگی این چراغه اینجا. نه، میتونی بری تو یه سری شهرها یه سری چیزا رو بیاری که نیست. میدونی مثلا خیلی از چینی‌ها دیدیم میان اینجا یه سری بستنی چینی میاره اینجا نیست، یهو میبینی کلی صف جلوش. داره نرفته این کار عجیبی بکنه. یا مثلا تو ایران مثلا آیس پک وقتی اومد توی ایران، مثلا آیس پک خیلی عجیب غریبی بود، نه فقط از خارج اومده بود توی ایران دیگه. میدونی و مردم گفتن آیس پک چی؟ بعد من 100 تا من یادم تو ایران بودم 100-120 تا شعبه داشت میزد. من اصلا آیس پک تا ندیدم، ولی چقدر اسمش انقدر شنیدم احساس میکنم خوردم. آیس پک مثلا یه بستنی بود که توی درجه‌ای بود که بستنی یه ذره شل سفت بود و میتونستی با نی بخوریش. یعنی بعد اسمارتیز توش داشت، نمیدونم موز توش داشت، یه چیز خیلی باحالی داشت میزد. شیک تقریبا، یه جوری شیک مانند، ولی تو ایران نبود همچین چیزی. بعد بابک بختیاری برش داشت اووردش ایران. خب بعد یهو شد 120 تا 140، الان نمیدونم چند هزار تا شعبه شاید داشته باشه. الان هم هنوز اون آدم داره همین کارو میکنه. یعنی الان اگه بری بابک بختیاری پیدا بکنی میبینی که حالا الان داره بهش هم داریم شهادت میدیمش که واقعا کارش درسته. خب همچین آدمی باید بگی یکی از آدمای کار درسته واقعا ایرانه، من زمان تو ایران کار میکنه. فقط پا میشه میره کشورهای دیگه، چیزایی که باحالن تو کشورهای دیگه برمی‌داره میاره. مثلا رفته آلمان یه دونری خیلی باحاله، برایش اون دونر رو آورده ایران، الان ترکیده مثلا تهران اون دونری که داره، نه اسمش چیه ولی همه بچه‌ها دربارش صحبت می‌کنن. دونری خیلی خفن، اگه میدونید اسمشو کامنت کنید این زیر. یا مثلا آیس پکو داره، یا مثلا چند روز پیش دیدم یه دونه چیز دیگه درست کرده، همه فرانچایزای دنیا رو، حالا مکدونالد اینا تو ایران نیستن مدلشونو، ورشه آورده کرده توی یه مغازه‌ای که همه چی اتوماتیکه، یه کارمندم توش نیست. او رفته رباتیک، همه چیش رباته. میری اون تو میگی اینو میخوام میزنی، یهو همینجوری از سقف و اینا داره همینجوری جمع میشه، اینجوری میاد میذاره جلوت. چه با میدونی مثلا هیچ کار خاصی هم نکرد، دوباره رفته یه چیزی رو رباتیک کرد، دیده پیدا کرد. دقیقاً. واسه همین اگر که از من می‌خواستین اینو بپرسین، نظر من این بود که چیزی رو پیدا بکنید که خواستارش زیاد ولی ارزش کم، که شما بتونید اون خلا رو پر بکنید، بعد از اون از پولی که در میارید استفاده بکنید که بتونید دنبال چیزی برین که علاقه زیادی بهش دارین و زندگی هم زود میگذره دیگه، یه 2 روز دیگه پیر میشی. تموم میکنیم با تیشرت من. دقیقاً. آقا بچه‌ها بازم مرسی که تا اینجا برنامه دیدین. امیدوارم که از اپیزود 1 خوشتون اومده باشه. اگه حال کردین لایک و شیر و سابسکرایب بکنید. اگه حالم نکردین بازم دمتون گرم که اینجا بودین. دمت گرم سهیل. اپیزود بعد بای.